هر سحر میخیزم و دستی کج در گردنم سوی گندم میروم سجا بزنونو میزنم گندمی پرخور باشد دستی کج پایلوچ از بهانه گریه کرده دستی خود سنگ میزنم از بهانه گریه کرده دستی خود سنگ میزنم چرت جوانی خوش دیل برآمد سوی دیر سید شکار نقشیر خون داره برف باران مادرشان گو بچه ها پدر تا نیست تیریزو توکل تان بر خدا خون داره برف باران چهار جوان یک بره ترمخم بیدای دره چهار جوان میبره خون داره برف باران مادرشان شب در خواب دید چهار بچه‌ش در دید از خوابی شیرین بیدار شید خون داره برف باران از خوابی شیرین بیدار شده خون داره برف باران روزم نماز شام شید چهار جاگه هم قطار شید چشمی چهار کلین چهار شید خون داره برف باران چشمی چهار کلین چهار شید خون داره برف بارانی سهشون روزی دیگر برات مردی حیدر سوی دره بنیگره خون داره برف باران سوی دره بنیگره خون داره برف باران های فگلا صد برگم چهار بچه ترمرگم های فگلا صد برگم چهار بچه ترمرگم در دل نمونده هنگم خون داره برف باران در دل نمانده هنگمه خون داره برف باران درود عرض میکنیم دوستان عزیز و ارجمند. برنامه گنجور است و ما در مهمونی یک هنرمند محبوب کشور
شادمان آدینایف هنرمند شایسته تاجیکستان قرار داریم. شادمان آدینایف گنجینه سرودهای مردمی هستند که ایشان هزارها سرودی مردمی را حفظ کردند، جمع‌آوری کردند، بازخوانی نمودند و برای مردم پیشنهاد کردند. سرود یک منطقه را سرودی تمام کشور نمودند و همین ترانه‌ای که در آغاز برنامه پیشنهاد گردید یکی از ترانه‌های مشهور است که در هر منطقه با هر شیوه خوانده می شود و درباره 4 جوان قصه میکند که زیر ترمه میمانند. من جای شنیده بودم که این ترانه رو مثلا روان شدن 4 جوان به 4 گرفتن کمان، آنها شدن پرارمان یا مولا بود، همین گونه هم هست. ولی این شکلی که عین حال شما خواندید خیلی علم آورتر بود، خیلی درد نهفته یک مادر، درد نهفته یک مردم در آن عیان بود. بیاید برای ما بگویید که از کجا شروع کردید و چی میل و خواهش بود که شما بیشتر به همین سرودهای فولکلوری رو بیارید؟ سرودهای فولکلوری از خوردیمون شنیدگیم. من بسیار گرگولی سرای گوش میکردم برای که بابی ما هم گرگولی سرا بودن. همین چیزهای فولکلور با ما قبول ایدن. کجا کلان شدید شما؟ دهه شما کجا؟ ما در ناحیه تیمور ملیک سوخوزی کنگورد. اونجا این گونه سرودها بسیار بود نه؟ نه بسیار بودم. کیها میخواندن این گونه سرودهای مثلا فولکلوری بسیار مستفیدا میخواندن. نه دایره بود. دسته دایره میگرفتن همین سرودهای همین شوخ تویونا و بعدم قصه خوانی میکردن. قصه خوانی و همین قصه خوانی یکی از ژانرهای مشهور فولکلور است در ما. مثلا ببینید که شما در یک قصه‌ای که خواندید چقدر درد و الم، چقدر مشکلات، چقدر مثلا حرفای زیبا، چقدر فرهنگی تاجیکانه نهفته است. یعنی جایی میگفت که پدر و مادرتون راضی نیست، یعنی پدرت راضی نیست، یعنی ریزوگی پدر رو گرفتن و مثلا به جای رفتن و این چیزایی هستند که در عادت‌های مردمی ما بسیار معمول بود. هرچند اسکندر زمانی به پیر مرا که در امانی ما با هم گفته پدر و مادر و معلم و یا خدمت کلان که انا برایم ایشالا در پای ما خور نمیزنم. چگونه بود فضایی که شما با رسیدید؟ از کجا در اون محفل ها می نشستید؟ این رو من از شما از کی آموختید همین سرود رو؟ بسیار مستفیدای ما در جای ما 5-6 تا مستفید بود. کیها بودن؟ نامشون یادتون است؟ صالح زینیل میگفتن، بابای سعید قادر، بابای عبدالله توتی، یا بعد بابای میرزا شریف میگفتن یا طلاق میکشید. خیلی در رو چند حافظی هم کم بود. یکم گرگولی سرایی بود. یه خیلی بعد هم مستفیدا قصه خونی میکردن. ما هم یکم چیزی که همو میگرفتیم حاضر میگیم که ما بی‌پروایی کردیم که یک گنجای قیمت بها بوده که ما با قدر همون نرسیدیم. این اگان محفل میشد که شما می نشستید مستفیدا در اگان شوی خانه می نشستند، روی کد می نشستند، چیگونه؟ می نشستند در خونه قصه خونی میکردن، باید برکو میشید که حاضر هم یک چیز نشود، تنقید نشود. میپرسی ای 10 روبایت 4 بایده زیاد نمیدونن. ما ممکن چی ندونیم 100-300 زیاد هم یک روبایت بدونیم. ببینید که مثلا اگر یک خواندن رو شروع میکردن 1 ساعت 2 ساعت ادامه میدادن در قدیمه 3 ساعت میخوندن مستفیدا. عجیب بود. خیلی حافظه قوی داشتن در کبود. خیلی یک تربیه بودن. یک مثال همون کودک باید برک میکرد، یک چی میکرد همون خیلی معنی سری هم وسیع میشید، بقوت میشید. ببینید که همین گونه محفل هایی که در قدیم بودن در روستاها بیشتر بودن و چقدر یک فضای فرهنگی رو بنیاد میکردن، چقدر نسل رو تربیت میکردن از خواندن و از شنیدن همین گونه داستان ها، قصه ها، از مثلا شنیدن همین گونه رباعی ها مردم تفکرشون دیگر میشد، اندیشهشون، مهر و محبت نسبت هم دیگر پیدا میکردن و خیلی باعث تاسف است که کم میشوند این چیزها. هدف ما همین است که توسط همین برنامه توانیم همین گونه سرودهای فولکلوری، همین گونه عنعنه‌های قدیمی رو دوباره زنده کنیم، برای مردم پیشنهاد سازیم. همین گونه قصه ها زیاد بودن. باز چگونه قصه ها بودن که شما حفظ کردید و مثلا تا حال قصه بسیار نحت غزل خونیه که چیزای همین چیزای شیدگیشه
ما هم айхид кардем аз ёд кардем қиссое буд ки аюд мунам бар омаде барои ки ҳамин чизо талаботш камай مردم طلب نمیکنند دیگه از мардум جای талаб намекунанд. باز چگونه سرود هست که در یادتان مونده است ин як суруди дига аст дар солҳои ҳамун пеш ҳамин фолклорда медарояд як кас навозанда будай ҳофиз будай бо човандоз چی نام دارد سرود саид سعید саид човандоз سعید چوانداز عجیب اجرا میکنید майлаш مرا میگن سعید دو در بخونه مچی تری میخون می در این زندونه از لولو چو اندازی در ته دالونه موزه هایی بزکشیم در جمدونه قمچینی دلغم دستم یه زونه چرگیایی گلدوزیم دستی دزدانه سلوقکی تیلاییم دستی بایانه آخی چی بگم سوخت می در این زندونه مرا میگن سعید دو در بخونه چی تری میخون می در این زندونه از اولو چو اندازی در ته دالونه موزه هایی بزکشیمه در جمدونه واقعا خیلی یک شعری تاثیرگذار بود یک سرودی تاثیرگذار بود ما از همین گونه سرودها وضعیت زمان رو حالت رو عموما زندگی مردم رو میفهمیم که در همون شب روزها چگونه حالت داشتن چگونه زندگی داشتن چه درد و الم داشتن چگونه حفظ کرده این سرود رو یک خشتور اونم سر خسور نور میگن ای دستی همو گرفتیم بعد قطعی بچه ها بگیریم کمتر تکمیل دادیم تکمیل دادیم این فکر میکنم میگونه مردم با آهنگ خاص خود اجرا میکردن ولی لهجه خودش ولی لهجهش بسیار جالب بود بسیار لهجه شیرین یمین دلرس زیبا بود چه حس بود چه خواهش بود که شما بیشتر میل کنید به همین گونه سرودها اگه خیلی بگیم ما هم چیزا رو دوری جوانی ده سرودای شوخ شام خوندیم همه چه خوندیم بعد ترازو ده کشیدیم عقل خطی که یک چیزی که ما رای رفتگیمون تربیه و اگر کسی که همین هم گوش کنه یا اگر مثل غزلیاتی کلاسیکو را باید جایی میرسد هرچند در اون مثلا لهجه است جایی میشود که مثلا وزن غلط است ولی مضمون محتوا تصویرها
چقدر نشان رس و زیبا هستند. خاصه در همین سرودی که شما اجرا کردید بسیار چیزهای جالب بود و چقدر زبانی زیبای مردم در اونجا نهفته بود. چقدر مثلا واژه‌هایی بود که من از شنیدنش لذت بردم. بعضی واژه‌ها را بار اول میشنیدم که این واقعا یک گنجینه بی‌بهای مردم است که حفظ کردنش و دوباره بازخوانی کردنش و به مردم پیشنهاد کردنش این امر واجب است که باید بیشتر این چیزا باشه، بیشتر این چیزا رو حفظ کنیم چون تاریخ ما در این نهفته است. ببینید که در همین یک سرودی که شما اجرا کردید یک داستان خیلی زیبا بود که مثلا با شنیدنش در پیش انسان همون حادثه ها عیان شدن میگرفت. همون ابزار چاواندازی و موزه در جامدان و من ایوان و هر چیزی که در اون فضا هست این رو بیننده شنونده با شنیدنش در حال تصور میکنه چون در همین گونه محیط به وای رسیده است، در همین گونه محیط زندگی کرده است و خیلی زیبا بود. خسته نباشید. با چه سرودها دارید میتوانید که اجرا کنید؟ کاش که مدارم شیدم وای وای عاقل دانم شیدم وای وای کاش که مدارم شیدم وای وای عاقل دانم شیدم وای وای سوختم از گرمی های ملکی تو سوختم از گرمی های ملکی تو ایلاقی بالا مشیدم وای وای ایلاقی بالا مشیدم وای وای بحری یارم ایلی باسی کم بها بحری یارم ایلی باسی کم بها اطلس کیم خامشیدم وای وای اطلس کیم خامشیدم وای وای چلب گوشوار یارم گم شده چلب گوشوار یارم گم شده زرگری گل کار میشیدم وای وای زرگری گل کار میشیدم وای وای کاش که مدارم میشیدم وای وای عاقل دانا میشیدم وای وای سوختم از گرمی های ملکی تو سوختم از گرمی های ملکی تو ایلاقی بالا میشیدم وای وای ایلاقی بالا میشیدم وای وای کاش که مدارا میشیدم وای وای مهم است که همین سرودهایی که شما اجرا میکنید همین مثلا گنجینه هایی که شما در خود حفظ کرده اید اون رو ثبت کنید، پیشنهاد کنید برای بچه‌ها، نشان دهید که مثلا این سرودها رو اجرا کنند چون اینا باید حفظ شوند، از نسل به نسل شوند بروند. همین مثلا خدمت مردم بود که تا به شما اومد ولی وظیفه دارید که باید این را انتقال دهید و دیگران. اگه یک آدم که حواس نداشته باشه چون این را بازور برده نمیشه. بله. انا باید یا خودشون چیزی نیوگان ای دست نتن این شرایطش ده برای هنرمند که باید شب و روزی در روز ورق بزنن و کار کنن ایجاد کنن پیشکش خلق کنن. یک سرودی معروف هست دولت خاتون. دولت خاتون و دیوان حسینی میگن این هر دش عاشق بودند. همیو در یک شعر سندگی یک شاید خودشون ایجاد کردن. یو خودشون ایجاد کردن. مکالمه میکردن. مکالمه میکردن همیو با مقصد نرسیدن. ولی
داستانی آنها زنده موند. داستانی اونها زنده موند. خیلی کم شوری باید ما موندگی کتاب شده. این به حد یک کتابه. آهنگایش خودتان بستید؟ آهنگ خودم بستم. آهنگ دیگه خیلی بسته بودیم. خیلی چند آهنگ قطعی مویرد. چند شکل واریانت داره. یک چیزی که دردناکه تاثیر بخشه. بله. من دیگر رو دارم نمیدونم برای ما یک گنجی به بهای. تشکر زیاد. سپاس به شما که امروز در برنامه ما رو همراهی کردید. واقعا از اجرای ترانه‌های جذابی که شما امروز در برنامه پیشنهاد کردید من زیاد لذت بردم. من مطمئنم که این سرودها برای بیننده نیز بسیار تاثیرگذار خواهد بود و از این سرودها لذت زیاد خواهند برد. سپاس میگم که همین گونه گنجینه ها را حفظ میکنید و پیشنهادی بیننده میگردونید. و در انتها بازم یک ترانه فولکلوری که ما در بالا نامش را ذکر کردیم پیشنهاد شما می شود و روزگاری خوش و آسوده را برای شما تمنا داریم. نیم پارچه زمین دارم نیم اشدگار گوانی به قهر دارم دل عاشقی زار که بشکند یاری عزیز آهن کار گوا به علف روند ما پیشک یار گو به علف روند ما پیشک یاری دولت خاتن خانه گرفت گوشه علامه کنه کلک کمال پوشه گفتم برم سری ببینم روشه ایلت اقربی گرفت روشه ایلت اقربی گرفت روشه دولت خود کرباز تنیدن گیرد از هر سری مختاراش کندن گیرد از هر سری مختاراش کندن گیرده آبد زیده دل بر چکیدن گیرد پودینه ایله باوین یالت کردم قهری بده آشتی خیالت کردم پارینه گلی سرخ بده دستت کردم امسال گلای زرشیده بست کردم این سال گلازر شدای بست کردم